یکی از مشکلاتی که اعراب چه در زمان بنی امیه با ایران داشتن چه در زمان عباسیان شورش‌های مکرری بود که ایرانی‌ها انجام می‌دادند و والیان عربی که برای سرکوب به نواحی مثل خراسان فرستاده می‌شدند موفقیت‌هاشون موقتی بود و طولی نمی‌کشید که این آرامش برای اعراب تبدیل به کابوس بشه. از همین جهت هارون الرشیدی که کل زمان خلافتش درگیر این آشوب‌ها بود به فکر چاره‌ای افتاد. بریم تا با هم ادامه این ماجرا رو بشنویم. هارون الرشید در زمان خلافتش سیاستمداری ماهر و باهوش بود و در عین حال فردی ظالم و قدرت طلب بود و برای حفظ قدرتش از سیاست‌های مختلفی استفاده می‌کرد. یکی از مشکلاتی که هارون در طول خلافتش داشت مسئله شرق قلمروش یعنی ایران و به ویژه خراسان بود. چرا که والیانی که به خراسان می‌فرستاد بعد از مدتی از آزادی عملشون سوء استفاده می‌کردن و به مردم ظلم می‌کردن و مالیاتشون رو زیادتر می‌کردن. از جمله این والیان منفور میتونیم از علی ابن عیسی نام ببریم که هارون در آخر عزلش کرد و هرثمت ابن اعین رو به جاش گذاشت. اما طولی نکشید که مردم به این والی جدید هم اعتراض کردند. خلاصه هارون الرشید برای حل این مشکل که نمیشه شرق و خراسان رو از بغداد که مرکز خلافت اداره کرد به فکر چاره‌ای افتاد. نتیجهش این شد که بیاد خلافت رو به دو قسمت تقسیم کنه: دیوان شرق و دیوان غرب. از طرفی هارون درک درستی از شرایط موجود و ویژگی‌های اخلاقی بچه‌هاش داشت و به خوبی میدونست که فقط مأمون که از قضا مادرش هم ایرانیه و فردیه که بسیار باهوشه میتونه به مسائل شرق یه سر و سامونی بده. از طرفی امین که با فاصله 6 ماه بعد از مأمون به دنیا آمده بود مادری عرب و هاشمی تبار داشت و در بغداد بزرگان عرب همگی از ولیعهدش حمایت میکردند. همه این مواردی که گفته شد در آخر باعث این شد که در سال 182 هجری هارون در مکه سخنرانی بکنه و توش اعلام کنه که میخواد بعد مرگش غرب خلافت به مرکزیت بغداد رو بده به امین و شرق خلافت به مرکزیت مرو رو بده به دست مأمون و مأمون در واقع بشه جانشین امین و همچنین امارت سرزمین جزیره و قسمت‌هایی از امپراتوری بیزانس رو بده به قاسم و قاسم بشه جانشین مأمون. این در واقع عهدنامه‌ای بود که بین فرزندان هارون بسته شد و براش سوگند خوردن و حتی نسخه‌ای ازش رو بر دیوار کعبه آویزون کردند و نسخه‌های دیگه‌ای هم ازش تهیه کردند و به ممالک دیگه فرستادند. اما مشکل از زمانی شروع شد که هارون الرشید وقتی که داشت برای سرکوب کردن شورش‌ها به خراسان میرفت مریض شد و مرد. طبیعتاً همه مردم و بزرگان فکر می‌کردن که قراره همه چی طبق همون عهدنامه پیش بره. اما از همون زمان اختلافات ذره ذره شکل گرفت. مأمون که فضل ابن سهل رو در کنار خودش داشت با راهکارهای گوناگون سعی کرد که مشکلات خراسان رو سر و سامون بده. شیوه‌های خراج‌گذاری رو اصلاح کرد. سعی کرد که تا جایی که میشه دعاوی مردم رو بشنوه و با اشراف و عشیره‌های مختلف ایرانی رابطه صمیمانه برقرار کنه. از طرف دیگه امین برای تحکیم موقعیتش سپاه و خزانه خراسان رو به بغداد فراخوند تا دست مأمون را از این امکانات کوتاه کنه. بعدها اقدام‌های جدی‌تری هم انجام داد که نقض آشکار عهدنامه بود. مثل این قضیه که موسی پسرش رو جانشین خودش کرد، در حالی که تو عهدنامه سوگند خورده بود که مأمون جانشین بعدیه. بعد از این ماجرا حتی قاسم برادر کوچکترش رو هم از حکمرانی به مناطق جزیره عزل کرد و به بغداد فراخوندش و عهدنامه‌ای که بسته بود و از کعبه به پایین کشید و نابود کرد. تازه بعد این همه آشوبی که بپا کرد این سری مستقیم به مأمون نامه میزنه و ازش میخواد که از مناطق نیشابور و قمیص و سرخس بگذره و حق این که کارگزاران دیوان خراج و برید و کی انتخاب کنه رو هم علاوه بر اون مناطق بده به امین. مأمون هم طبیعتاً این موارد رو قبول نکرد و امین مأمون رو عزل کرد و مأمون هم دیگه توی خود باش اسم داداشش رو نیاورد. این باعث شد که امین حتی افرادی رو به خونه مأمون بفرسته که خونش رو غارت کنن و اختلافات این دوتا به مرحله جدیدی رسید. در این زمان خلافت عباسی عرصه درگیری این دوتا برادر بود. از طرفی مأمون و ایرانیانی که ازش حمایت می‌کردند در شرق بودند و از سمت دیگه اعرابی بودند که چون می‌ترسیدن مأمون و سایر ایرانی‌ها قدرتشون بیشتر بشه در غرب و به ویژه در بغداد از امین حمایت می‌کردند. امین اقداماتش رو ادامه داد و توی سال 195 قمری سپاهی برای جنگ با مأمون و دستگیریش آماده کرد و فرماندهی این سپاه رو به همون علی ابن عیسی سپرد.
علی ابن عیسی همون والی خراسانی بود که مردم ازش ناراضی بودن و هارون الرشید عزلش کرده بود و به زندان انداخته بودش. اما امین از زندان بیرونش آورد و تصمیم گرفت از این شخصیت که برای ایرانی‌ها منفور بود بر علیهشون استفاده بکنه. مأمون هم بعد از مشورت با فضل ابن سهل طاهر ابن حسین رو به فرماندهی لشکرش انتخاب میکنه. خلاصه یک جنگ مفصلی بین این دو سپاه رخ میده و سپاه مأمون پیروز میشه و بغداد بعد 14 ماه توسط طاهر ابن حسین فتح میشه. در خلال همین جنگ هست که امین اسیر میشه و سعی میکنه با کمک هرثمت ابن اعین که در ابتدا در سپاه مأمون بود فرار کنه، ولی موفق نمیشه و امین به دست سربازان طاهر کشته میشه. و اینجوری بود که فتنه چهارم یا جنگ داخلی بزرگ عباسیان با کلی تلفات به نفع مأمون تموم شد و بعد از اون مأمون تا حدود 20 سال خلافت رو در دست داشت و در طول خلافتش خیلی سعی کرد که شرایط ملتهب شرق و غرب رو آروم کنه. همچنین اقدامات چشمگیری رو در زمینه ترویج علم و دانش انجام داد و سبب شکوفایی نهضت ترجمه شد. ممنونم که تا اینجای ویدیو همراهمون بودید. ممنون میشم با لایک و سابسکرایب از محتوای ویدیوها حمایت کنید.